یک کوه مرتفع رو در نظر بگیر. این موتور پمپ میتونه آب و تا نوک قله همین کوه پمپاژ کنه. کاما 3 اینچ ارتفاع بالا، یه موتور دیزلی 10 اسب بخار که 40 متر مکعب آبدهی داره. پمپ آتش نشانی چدنی که میتونه آب رو تا ارتفاع 95 متر به صورت 90 درجه پمپاژ کنه. ضمناً تمامی قطعات یدکی این محصول تو آذر موتوربرق موجوده. برای استعلام قیمت کلمه دیزل رو برامون کامنت کنید.